دعوت نتانیاهو از مردم ایران برای ریختن تو خیابونا و با شجاعت جمهوری اسلامی رو سرنگون کردن تا چه حد از سوی مردم ایران پاسخ خواهد گرفت. چرا این پیام چنین گسترده از سوی رسانه‌های فارسی زبان تبلیغ شد و پروپاگاندای نجات ایران معرفی شد؟ در این حال دلم میخواد این سوال رو مطرح بکنم که گزارشی که در مورد کماندوهای اسرائیلی که در خاک ایران به فعالیت مشغول بودند و در دوره جنگ 12 روزه به عمق خاک ایران ورود کرده و کار جنگنده های اسرائیلی رو در آسمان ایران ساده کردند بپردازم و بپرسم این گزارش به شدت به اصطلاح امنیتی با این جزئیات چرا منتشر شد؟ و اگر این گزارش قرار است چیزی را از چشم ما پنهان کند، آن چیز چیست؟ شادی امین هستم. در برنامه ولتاژ این هفته به این سوالات پاسخ میدم. قبل از پاسخ به این سوالات دلم میخواد ازتون بخوام که اگر کانال رو سابسکرایب نکردید این کار رو بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم فشار بدید تا از برنامه‌های جدید مطلع بشین. در این حال اگه برنامه رو دوست داشتین برای دوستان آشنایانتون در گروه‌های تلگرامی و واتساپیتون بفرستین و فایل صوتی این برنامه برای دوستان ایران در کانال تلگرام ولتاژ قابل دسترسی است. ماجرا از چه قراره؟ ماجرا از این قراره که نتانیاهو که برعکس دفعه قبل که در جنگ 12 روزه دائم تاکید میکرد که موضوع سرنگونی جمهوری اسلامی موضوعی است مربوط به مردم ایران و اسرائیل در اون دخالتی نخواهد کرد و ما تنها برای حفظ حیات خودمون و خطری که از سوی جمهوری اسلامی میبینیم داریم اقدام میکنیم، این بار پیام و البته این وظیفه به عهده رضا پهلوی سپرده شد که اعلام بکنه و از مردم بخواد بریزن تو خیابون و خیزش کنن علیه جمهوری اسلامی. خب مردم این کارو نکردن، نه به این دلیل که مردم ایران خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی در اون لحظه تاریخی نبودند، به این علت که نشون دادن مردم ایران که کسانی که چنین درخواست‌ها و فراخوان‌هایی رو از خارج از کشور یا امروز کسی به اسم نتانیاهو اعلام میکنن هیچ شناختی از مکانیزم‌های مردمی که در زیر بمبارانن، مردمی که سازماندهی ندارن، مردمی که آلترناتیو ندارند، هنوز این نیست که شما بتونین در شرایطی که داره برای حیات خودش و عزیزانش تلاش میکنه بیاد تو خیابون تا شما با بخشی از همین حاکمیت که علیهش میجنگن قدرت رو تصرف بکنید. مردم ایران میدونند و شما در طی جنگ 12 روزه بهشون نشون دادید که برای رسیدن به قدرت با بخشی از همین حاکمیت در حال زد و بند و ساخت و پاخت هستید. برای همین امروز نتانیاهو صریح و آشکار اومده و میگه شما نمی‌کنی، شما نتونستین. البته ما فهمیم که این موضع بیشتری داری آقا رضا، ولی معلوم شد نداری. ای بابا، خودم مجبورم دست به کار شم، میام خودم یه ویدیو میدم، بقیه رو میارم، بالاخره شاید یکی از اینا بتونه تاثیرگذار باشه و بالاخره مردم ایران هم بیان و در کنار حملات هوایی ما از علیه نیروهای سرکوب جمهوری اسلامی، علیه در واقع جمهوری اسلامی فعال شن تا جمهوری اسلامی در دو عرصه درگیر باشه و به اصطلاح بتونه سقوطش نزدیکتر بشه. اما چرا این حرفها در واقع آن تأثیری که اونها فکر میکنند رو نخواهد داشت؟ اول ببینیم خودشون چی میگن. نتانیاهو در مورد در واقع در این پیامش چی میگه؟ Iranian president said, we have problems with water, electricity, money, and inflation. Where don't we have a problem? There won't be any water in the dams by September or October. سخنرانی در واقع پزشکیان میاره و میگه که که اون گفته که آب و برق نداریم، شما در پایان این تابستون با بحران آب و انرژی روبرو خواهید شد و در واقع ورشکستگی که پزشکیان در اون سخنش اعلام کرد ورشکستگی
همه جانبه حاکمیت رو پزشکیان به نمایش گذاشت که نه مدیران فعلی نه مدیران قبلی نه اونایی که سابقه مدیریت ندارن آقا جون هیچ کدوم راه حل نداریم، البته بدون اجازه رهبری هم هیچ غلطی نمی کنیم، ولی هیچی نداریم که به مردم بدیم، هیچ کاری هم از دست میاد. این اعلام ورشکستگی و ناکارآمدی سیستم جمهوری اسلامی توسط رئیس جمهورش در واقع اینجا بهانه است که این ویدیو تهیه بشه و از مردم ایران بخوان که به خیابون بیان. اون میگه شما حتی آب پاکیزه و خنک برای فرزندانتون ندارید. اینو داره کسی میگه که در همسایگیش در غزه امروز شاهد گرسنگی کشیدن بیش از 1 میلیون زن، بچه و کسانی غیر نظامیانی هستیم که هیچ ربطی به جریان تروریستی حماس ندارند. Such disdain for the Iranian people. To live like this is not fair to you. It's not fair to your... من خیلی سعی کردم این تیکه رو با احساس گوش بدم که یک نفر داره به ما میگه این حق شما نیست، شما شایسته بیش از این هستی، این شایسته شما و فرزندانتونم نیست. ولی هر کاری کردم نتونستم اونجوری که لازمه باورش کنم و فکر کردم که آیا خود مردم ایران، خود جامعه ایرانی کسی رو نداشته که این چیزا رو بهش بگه؟ چرا داشته؟ امروز تمام اون کسانی که در زندان‌ها این سالها مقاومت کردن این حرفها رو زدن به مردم که شما حقتون بیش از اینه. امثال ما بارها و بارها گفتیم که مردم حق دارن رویاهاشون رو زندگی بکنن و جمهوری اسلامی اولین مانع برای هر قدمی برای یک زندگی انسانی است برای این مردم. رهبران تشکل‌های کارگری، تشکل‌های معلمان، تشکل‌های دانشجویان، تشکل‌های زنان بارها و بارها اینها رو در طی این 46 سال گفتن و سازمان‌های سیاسی نیز در مبارزه خودشون این بحث‌ها رو کردن. پس اینها چیزهای نوعی نیست و تنها بهانه است در دست کسی مثل نتانیاهو تا بتونه سیاست آتی خودش رو توجیه کنه، سیاستی که منجر به جنگ مجددی خواهد شد. ببینیم چی میگه. But I have very good news. Israel is the number one recycler of water in the world. خبر خوب این که اسرائیل اولین کشور در جهان در نمکزدایی از آب، همون چیزی که ایرانی‌ها بهش میگن آب شیرین کن، که در واقع شیرین نمیکنه آبو. ما جایی نمیریم آبو شیرین کنیم، نمکش رو میگیریم، اسمش هست نمکزدایی. میگه ما بزرگترین دستگاه و مهمترین و پیشرفته ترین دستگاه های نمکزدایی در جهان رو داریم. 90% آب فاضلاب رو مجددا استفاده میکنیم و میدونیم که چجوری میشه ایران رو به کشوری با آب فراوان تبدیل کرد. دقت کنین اسرائیل رو اگه با ایران بگیریم، یه چیزی بخوام بهتون بگم در روی نقشه تقریبا باید این شکلی تصور بکنیم. در واقع این شکلی مشخصه تفاوت مساحت ایران و اسرائیل به ما نشون میده که ما داریم از چه موزلی در این کشور حرف میزنیم و چه هزینه هایی میتونه چنین آبرسانی به کل ایران در بر داشته باشه. ایشون صحبت از این میکنه که میدونن چگونه آب رو باید به کل ایران برسه، اما راجع به قیمتش هیچ صحبتی نمیکنه. ببینیم در ادامه چی میگه. Also have plentiful water. Almost... خب میگه ما یه در واقع طرحی داریم برای این قضیه و ببینیم طرح چیه. I urge you to be bold and brave, to dare to dream, take risks for freedom, for your future, for your families. It's worth it.
ارزش داره بیایید به خیابونها و طلب عدالت بکنین و از حکومت پاسخگویی کنین، به استبداد اعتراض کنین برای بچه هاتون، برای آینده. Do not let these fanatic mullahs ruin your lives for a minute longer. And know this, you are not alone. Wow. I stand with you. Wow. Israel stands with you. تمام جهان آزاد در کنار شماست. من کنار شما هستم. اسرائیل در کنار شماست. در این پیام در واقع وقتی میگه که ما میایم به تمام شهرهای شما آب میرسونیم، فقط قیمتش رو نمیگه. یعنی نمیگه که این کار رو مجانا میکنن، یعنی به خاطر ارادتشون به رضا پهلوی و تیمش، یا ارادتشون به کوروش، چون میگه شما فرزندان کوروش حقتون بیشتر از این حرف هست. یا اصلا ایرانی ها رو دوست داره، اصلا ایرانی ها رو انقدر دوست داره میگه باید آب بهشون برسونیم. ما همسایه هامون هر چقدر تو لجن زندگی کنن و بدبختی بکشن و ما محدودشون کنیم مهم نیست، اما چند هزار کیلومتر اونورتر این ایرانی اصلا خیلی مهمن. من اسرائیل و جهان آزاد کرد. مثلا من فقط نمیفهمم چی جوری کنار ما هن. مثلا از این عکس‌ها میگیرن دستشون میگن نه به جمهوری اسلامی، یا اعتصاب غذا میکنن جلوی سفارت جمهوری اسلامی در لبنان مثلا، یا اینکه میان تظاهرات میکنن در تل‌آویو و خواهان رعایت معیارهای حقوق بشری در ایران میشن. کدوم یکیش؟ من فکر کنم همون کاری رو میکنن که در اون 12 روز کردن. این بار میبینیم که کسانی میان و برای ما توضیح میدن که این حمله چه عواقبی به بار خواهد آورد. میبینیم جریان طرفدار رضا پهلوی، این سامانه سلطنت که قرار است دفترچه دوران اضطرارشون رو بلافاصله پس از موشکباران و ریختن مردم تو خیابون اجرا کنن، چی میگن در این رابطه؟ برنامه در ایران اینترنشنال من نمیدونم چرا هنوز این اسم استفاده میکنن، این ایران اینترنشنال بسه، چون تقریبا میتونیم تصور بکنیم که تبدیل به تلویزیون پروپاگاندای اجازه بدین نگم، هر کی خودش حدس بزنه. در شک تمام خبرنگاراشون راه افتادن و دارن تعریف میکنن و بر این تأکید میکنن که این آخرین شانس ملته. از تحلیلگرشون ویسیشون بگیرید تا موجیشون، فرداد فرزاد و بقیهشون، همشون راه افتادن و دارن اینو به ما میگن. در این حال مجبورن گاهی اوقات هم یک سری رو بیارن که این نظر رو ندارن تا نشون بدن ایران اینترنشنال همچنان صدای مردمه و نظرات متفاوت رو مطرح میکنه و پایه میکروفون رضا پهلوی و نتانیاهو و یارانشون نشده و ما هم باور کنیم. حالا ببینیم در برنامه چشمانداز که در این برنامه آقای فرج سرکوبی و اللهیار کنگرلو حضور دارن و فرج سرکوبی به نظر من به خوبی جوابهای لازم رو به ایشون میده و به درستی تاکید میکنه که بوی فاشیسم از جملات و کلام اینها در میاد. یعنی مردم براشون ابزاری هستن برای قدرت و هیچ ارزشی جان غیر نظامیان برای اینا نداره. در واقع تئوری این که اینها بتونن با جنگ اسرائیل، با موشک اسرائیلی و با بخشی از همین حاکمیت، دقت کنید تمام موضوع این است که اینها میخوان، در واقع بخشی از این حاکمیت میخواد با کمک رضا پهلوی قدرت خودش رو استمرار بده و موشک اسرائیلی قرار این کار رو برای اونها ممکن بکنه. تأکید میکنم بحث بر سر این نیست که اونها بیان در ایران و جمهوری اسلامی رو سرنگون کنن و با بخشی از سپاه و نیروی انتظامی این رژیم قدرت بگیرن. نه، بخشی از این حاکمیت حفظ قدرتش بسته به اینه که بتونه با رضا پهلوی به توافق برسه. QR کد رو که پر کرده جواب بره براش. اما ببینیم
آقای کنگرلو، همون کسی که گفتم بهتون خیلی ناراحت بود از اینکه مردم تو دور قبل نریختن تو خیابون ها، در این مورد چی میگه؟ در دوره بعدی، در فاز بعدی این جنگ که حتما به نظر من بر اساس تحلیل من شروع خواهد شد، آقای نتانیاهو فقط منحصرا سایت های امنیتی و سرکوب رو خواهد زد و اونقدر خواهد زد تا مردم ایران به خیابون بیان. من در این کوچکترین شکی ندارم، چون میگه انقدر اسرائیل خواهد زد تا مردم به خیابون ها بریزن. کیو خواهد زد؟ میگه سایت های امنیتی، مکان ها و پایگاه. سایت ها نمیدونم چرا میگه سایت، ولی خب منظورش اینه که پایگاه های دستگاه امنیتی رو میزنه. خب مگه این آدرس ها رو نداشتن؟ چرا تو اون 12 روز نزدن؟ یا نیاز داشتن آدرس ها رو دریافت کنن آقای قاسمی نژاد بهشون بده؟ آقای قاسمی نژاد اینا رو کجا میارن نمیدونیم، ولی به هر شی اینها حرفشون اینه که اونقدر میزنه اسرائیل تا مردم بیان تو خیابون و جمهوری اسلامی رو در داخل مشغول بکنن، در عین حال مشروعیت بخرن برای اون بخشی از حاکمیت که داره کودتا میکنه و ورود رضا پهلوی و تیمش رو به قدرت ازش استقبال بکنه. میدونین چیه؟ شما عملیات مردم، انتخاب مردم، شعور مردم ایران رو دست کم گرفتید. این مردم بارها این امکان رو داشتن که دوباره دنبال جریانات انحرافی برن، اما یک جایی استاپ کردن، یک جایی فکر کردن نیازه برای اینکه بتونیم دوباره به نهادهای رژیم یورش ببریم، بتونیم از کار بندازیمش، بتونیم فرسودهشون بکنیم، همونطور که در آبان کردن. در آبان طبق اطلاعات و بحث هایی که خود عناصر جمهوری اسلامی، عناصر رده بالای جمهوری اسلامی کردند، میگفتن ما لب پرتگاه بودیم، چیزی نمونده بود که همه چی از دست بره. این حرفای خودشونه دیگه، سلامیشون هم میگفت. یعنی چی؟ یعنی مردمی که متحد به خیابون اومده بودن و خشمگین بودن و داشتن میرفتن که نهادهای قدرت، ببینید چند تا کلانتری بهش حمله شد، ببینید چند تا بسیج بهش حمله شد. این اون چیزیه که میتونه و باید جمهوری اسلامی رو بندازه، قدرت خود مردم. و شما نه آقای کنگرلو نه بقیه سامانه اعتقادی به قدرت مردم ندارن. اینو از دفترچه‌شون هم که بعداً بهش برخورد خواهم کرد، دفترچه به اصطلاح دوران اضطرارشون، که در همه جا ما میبینیم چطور دیکتاتوری فردی و نظارت رهبری و انتصاب رهبری و عزل رهبری و تصویب و تایید رهبری و خب بگین رضا پهلوی بیاد جای خامنه‌ای دیگه. چه رو دربوسی دارین؟ حالا چه اسم شاه باشه چه چیز دیگری. این اون چیزیست که اینا میخوان و تنها هم به این طریق میتونن بهش برسن. برای همینه که آقای کنگرلو خواهان اینه که مردم از این پیام نتانیاهو حمایت بکنن و این آخرین شانسه. ببینیم اما بقیهشون چی میگن، کسانی مثل ویسی. پیام امروز نتانیاهو به مردم ایران رو میشه در بین تمام پیام‌های یک ساله اخیر اون صریح‌ترین پیام دونست. نتانیاهو به طور مستقیم مردم ایران رو دعوت به مبارزه خیابانی کرد و گفت مردم ایران در این مبارزه برای سرنگونی جمهوری اسلامی تنها نیستن و اسرائیل در کنار اونها ایستاده. 3 معنا و نکته مهم رو میشه از این پیام نتانیاهو برداشت کرد. اول اینی که اسرائیل دوباره داره برای حمله به جمهوری اسلامی آماده میشه و به همین دلیل به مردم ایران هم توصیه میکنه که قیام کنن. دقت کردین؟ نتانیاهو داره آماده میشه برای حمله مجدد به جمهوری اسلامی و به همین دلیل به مردم ایران توصیه میکنه که قیام کنن. ادامه؟ این تحلیلگر جنگشونه. دوم اینی که این حمله از نظر اسرائیل نزدیکه
وگرنه نتانیاهو احتمالاً اینطور با صراحت و در این مقطع زمانی مردم رو به قیام و سرنگونی حکومت دعوت نمی‌کرد. این حمله نزدیکه و الا مردم رو به قیام و سرنگونی. ببینید واژه ها بار دارن. اینا دارن شور حسینی حول این پیام ایجاد میکنن. اینا دارن به مردم میگن یه اتفاق خیلی عادی افتاده، این قرار حمله کنه، فرصت ایجاد کنه برای شما تا شما بریزین تو قیام و جمهوری اسلامی سرنگون کنید. در ادامه و سوم اینی که اسرائیل و شخص نتانیاهو متوجه شدن که این روش پیام دادن به مردم ایران و مستقیم با مردم ایران صحبت کردن جواب داده. کردین در واقع ویسی داره این پیامو از فیلتر یک ایرانی مسئول و البته تحلیلگر خنثی و البته تحلیلگر ایران اینترنشنال برای ما توضیح میده و به ما میگه حمله اسرائیل نزدیکه، نتانیاهو متوجه شده که قیام مردم مهمه در کنارش و از مردم دعوت به قیام کرده، در عین حال فهمیده که این مستقیم حرف زدن با مردم جواب میده. از کجا فهمیدی جواب میده؟ مثلا مردم ریختن تو خیابون یا الان همشون اومدن میگن واو مرسی آقای نتانیاهو با ما حرف زد؟ مگه از روز اول نزدن؟ مگه نیومد با شعار زن زندگی آزادی که حالا همه ایرانیانه دخیل در جنبش زن زندگی آزادی رو بد کرد و همه اعتراض کردن گفتن اجازه نداشت از این جمله از این شعار سوء استفاده بکنه. خب شما نتیجه گرفتی که این نوع پیام دادن جواب میده یا در واقع داری میگی مردم جواب بدین به نتانیاهو؟ شما تحلیلگری یا دستگاه پروپاگاندای نتانیاهو، اسرائیل، رضا پهلوی، سامانه سلطنت؟ این اون دم خروسیه که همه شما با خودتون دارین. یعنی واقعا این سوال برای من پیش میاره که آیا شما واقعا به این رسیدین؟ یعنی خبرنگارای ایران اینترنشنال یعنی دست جمعی، بابا بعضی از اینا اصلاح طلبای دقیق سابق بودن، اصلا از موسوی پایینتر نمی آمدن. بعضی دیگه شون اصلا سیاسی نبودن، بعضی دیگه شون اصلا طرفدار جریاناتی بودن که الان حتی راهشون نمیدن توی اون استودیوهاشون. همه اینا مشترکن در این مقطع به این رسیدن که تنها راه نجات ایران سلطنت و اسرائیله. البته باید از پاسداران و فرماندهانی هم که QR کد پر کردن دفاع کنن، در مورد اونایی هم که پر نکردن مواظب باشن چجوری حرف میزنن، یا مثلا خبر جریان ویزای نصیری رو اصلا ندن چون به ضررشونه، خبرهایی رو حذف کنن، راجع به ثابتی حرف نزنن، راجع به اون حرف نزنن و یهو رسیدن به این که تنها راه نجات ایران پهلوی و نتانیاهوست. یا اینو باور کنیم یا باور کنیم که به نظر من پذیرشش معقول تره، تنها راه نجات شغلمون گفتن این حرف هاست. برای اینکه تبدیل بشی به دستگاه پروپاگاندا جنگی که درست میگین شماها که جنگ بین جمهوری اسلامی و اسرائیل، در این حرفی نیست، اما اسرائیل منافع خاصی رو در ادامه این اوضاع داره دنبال میکنه. و الا در آبان اینا کجا بودن؟ در 96 کجا بودن؟ در جنبش زن زندگی آزادی کجا بودن؟ یعنی هر دولتی دنبال منافع خودشه، مردم ایران هم دنبال منافع خودشونن. جنبش‌های اجتماعی برعکس آنچه که تحلیلگران ایران اینترنشنال و من و تو میخوان به ما بگن شکست نخوردن و ناامید نیستن. این جنبش‌ها خیلی پیشرفت داشتن، خیلی پیشرفت داشتن، پیشرفت‌هایی داشتن که ما رو امیدوار میکنه به آینده. و این پیشرفت‌ها با چنین رویکردهایی
قطعا سرکوب خواهد شد، قطعا عقب گرد به دنبال خواهد داشت. عملیات مردم یعنی چی؟ یعنی اینکه مردم تشکل‌های خودشون رو ایجاد میکنن، سازمان یافته میرن جلو. اگر نیروی خارجی خواست کمک بکنه فبها، اون وقت اون تشکل‌ها و گروه‌های مردمی هستن که میتونن تقاضای چنین کمکی رو بکنن به هر شکلی. ولی الان برعکسه. الان برعکسه. اونا نیاز دارن که تصفیه حساب کنن با جمهوری اسلامی و کشوری به وسعت ایران در موقعیت ژئوپلیتیک حساسی چون ایران رو اگر اسرائیل به دست بیاره امپراتور منطقه خواهد بود. برو برگرد. اما اگر مردم ایران جمهوری اسلامی رو سرنگون کنن، اختیار و زمام امور رو با مشارکت سیاسی خودشون و نهادهای سیاسی خودشون به دست بگیرن، بعد هیچ دولتی در منطقه نخواهد تونست منافع ملی ما رو زیر بگیره. منافع ملی که از همون جایی که چه در اون دفترچه اضطرارشون کلی چیزا رو دادن به اسرائیل بدون قید و شرط قبل از اینکه به قدرت برسن، تا اونجایی که اسرائیلی میگه من میام در تمام شهرهای شما آب میدم بهتون، قیمتم که به ما نداد. هرچی گفتیم حاجی یه قیمت بده، شاید سرش معامله کردیم و توافقم کردیم. و نمیگه که 500 میلیارد دلار میخواد که یک همچین تأسیساتی رو در ایران بزنه و تازه این تأسیسات اگر در اسرائیل انقدی آب میرسونه، در ایران انقدی چقدر هزینه داره. اینا هم نمیگن. انگارم که ایران متخصصی نداره در محیط زیست و موضوع آب. و این همه در واقع جار و جنجال اینها جوری داره برخورد میشه که انگار اینا یه در واقع دوستان ما هستن، اون ورگیر کردن تو اسرائیل و دارن دستشون دراز کردن به ما کمک کنن. و انقدر این ملت ایران نمک نشناس و قدر نشناسن، نمیفهمن که وقتی بم میرزه سرشون وایسن تو تهران تا بالاخره این نتیجه بده. این اون گفتمانیه که اونا دارن ایجاد میکنه. نتانیاهو که میگه مردم با اسمشون میلیون ها پیام میذارن برای من، با اسم خودشون باورتون نمیشه چقدر منو دوست دارن. در واقع این یکم از رضا پهلوی و اینا زیاده جلو. مواظب باشین سامانه، شما میخواستین یکم نوکری کنین، این کاملتون رو میخواد. از همین حالا رهبر اصلی بیبی نتانیاهو هست، با یک پیام میلیون ها پیام دریافت میکنه. شما هنوز تازه 50,000 تا QR کد زدن، عقبید. نتانیاهو داره در واقع اون کاری رو که فکر میکنه رضا پهلوی ارزش رو نداشت و نتونست انجام بده، فکر میکنه فقط این بود که مردم رضا پهلوی رو نمیخوان، برای همه خودش داره پیام میده. فکر میکنه با پیام اون احتمالا میاد، چون گزارشایی که بهش رسیده اینه که مردم ما خیلی دوست مردم اسرائیل هست، که بله، مردم ما با شعارهای جمهوری اسلامی برای نابودی هیچ کشوری همراه نمیشن، که بله درسته. اما مردم ما علیه سیاستهای دولتهای دیگه هر جا فکر کنن خطاست، هر جا فکر کنن جنایت علیه بشریت هست، علیش موضع میگیرن. هر کشوری و دولتی رو که فکر کنن دلشون میخواد باش قرارداد ببندن، میبندن در آینده. و این رو اجازه نمیدن هیچ دولتی براشون تعیین تکلیف بکنه. من امیدوارم لااقل آینده ایران چنین استقلالی رو ببینه. البته قطبی هم درست کردن، یا شما موافق جمهوری اسلامی هستی و مخالف جنگ، یا موافق جنگی و مخالف جمهوری اسلامی. یعنی خودشون رو گذاشتن معیار که هم جنگ میخوان، هم میخوان با بخشی از این جمهوری اسلامی قدرت آتی رو تشکیل بدن. بعد به مایی که میگیم ما هم علیه رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی هستیم و هم مخالف جنگ، برای اینکه میدونیم آسیبش چگونه به مردم میرسه،
و میدونیم و اطمینان داریم که مردم ایران قادرن جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنن، اینها با یک دوگانگی ساختگی یا موافق جنگی یا اگر مخالف جنگ هستی پس هوادار جمهوری اسلامی هستی، دارن سعی میکنن صداهای مخالف جنگ رو خفه بکنن. این اجازه رو نخواهیم داد. میشود مخالف جنگ بود و به شدت هم مخالف جمهوری اسلامی بود، علیهش مبارزه کرد، سازماندهی کرد و مردم رو در پروسه اعتراضاتشون و روز قیام و سرنگونی جمهوری اسلامی همراه بود. و البته این دوگانه بست پیدا میکنه. اگر شما مخالف سیاست‌های دولت اسرائیل باشی، محکوم میشی به دفاع از حماس، هرچند که تمام عمرت علیه اسلامگرایی در منطقه، علیه حماس جنگیده باشی، ولی اگر لب باز کنی و بگی نتانیاهو متهم به جنایت علیه بشریت هست در دیوان بین‌المللی کیفری، همین جمله میتونه شما رو تبدیل بکنه به طرفدار حماس و حزب الله. یعنی اینا اساساً حاضر نیستن بپذیرن و تعادل بین یک سیاست واقعی که در جهان واقعیت شما میایین و این حرفا رو میزنید. شما این که یا میخواین ما 100% آنچه که شما میگین، آنجوری که شما میگین بپذیریم که جمهوری اسلامی فقط از یک طریق سرنگون میشه و اون هم جنگ هست، همونطور که همه این دم و دستگاه سامانه و تبلیغاتچیاشون و مجریاشون و همشون ریختن در این چند وقته و دارن میگن ما نمیتونیم، ملت ایران بارها سعی کرده و نمیتونه. مردم ایران بپذیرید شما صغیرتر از آن هستید که جمهوری اسلامی رو بتونین شکست بدین. شما نیاز دارین به جنگنده های اسرائیلی، شما نیاز دارید به موشک های اسرائیلی برای اینکه بتونین از شر جمهوری اسلامی خلاص شید. بدون این، یعنی اگر نتانیاهو فردا تصمیم بگیره جنگنده هاشو نفرسته بر آسمان ایران، به هر دلیلی توافقی بکنه یا هرچی، بشینید و تا آخر عمر جمهوری اسلامی رو تحمل بکنید. این پیام سلطنتی است، این پیام سلطنت طلب است، این پیام طرفداران نتانیاهوست. پیام ما برعکس میگه مردم ایران میتونن و ثابت کردن که جمهوری اسلامی رو بارها تا لب سقوط بردن و همیشه فرج سرکویی به درستی میگه در برنامه چشم‌اندازه در مقابل علایار کنگرلو که مگه بقیه جاهای دنیا به یک باره و یک دفعه مردم پا شدن و موفق شدن، بارها شکست خوردن، بارها امتحان کردن، هم میزان رذالت دولت خودیو هم میزان قدرت و همبستگی خودشون امتحان میکنن مردم در هر خیزشی و تجربه‌ای که کسب میکنن و هیچ کس نمیتونه ازشون بگیره. و این تجربه در دور بعدی برآمدن اعتراضات به کار گرفته میشه. شما ببینید تشکل‌های مدنی چقدر فعال‌ترن نسبت به 15 سال پیش، ببینید چقدر دخالتگرن. جمهوری اسلامی آسی شده از اعتراضات زنان و دختران در خیابان‌ها و غیره. ببینید چقدر عقب نشینی کرده، تا کجا عقب رفت، ولی مردم که به این عقب نشینی‌ها راضی نیستن. دوره اصلاحات و یکم اینجا رو درست کنین ما راضی میشیم تمام شده. جمهوری اسلامی انقدر دزدیده، انقدر سرکوب کرده، انقدر آزادی‌های مدنی رو سلب کرده، آزادی‌های شخصی آدم‌ها رو سلب کرده که این مردم به هیچ چیز جز سرنگونی جمهوری اسلامی راضی نیستن و دارن برای اون روز انرژی میگیرن. این اون چیزیست که اینا نمیخوان به باور مردم بدل بشه، قدرت مردم. اینا میخوان تو اذهان جا بندازن که بدون موشک اسرائیلی ما برای همیشه محکوم به زندگی در تحت حکومت جمهوری اسلامی هستیم و این یک دروغه که تاریخ بارها ثابت کرده که جز اون هم ممکنه. اما وقتی از قیام، فراخوان قیام توسط نتانیاهو حرف میزنیم و احتمال جنگ مجدد،
ببینیم ربطش به گزارش که هفته قبل در رابطه به اصطلاح کماندوهای اسرائیلی در داخل خاک ایران منتشر کردن چیست. گزارشی که هفته گذشته در نشریه به نام پروپابلیکا منتشر شد و در این گزارش ادعا میشه که 2 خبرنگار اسرائیلی در صحبت با 10 مقام امنیتی و نظامی اسرائیلی اسراری رو فاش کردن که چگونه کماندوهای روی در عمق خاک ایران تونستن امکان حضور جنگنده های اسرائیل رو در فضای ایران فراهم بکنه. در این گزارش خیلی نکات ریزی که نشون میده اینها چطور عملکرد داشتن هم قید شده و برای من سوال مهم این بود که چرا چنین گزارشی وقتی اسرائیل قصد داره مجددا حمله کنه و هنوز به هدف خودش نرسیده در مورد عملیاتی که اجرا کرده منتشر میشه. هدف از انتشار این گزارش، اول اجازه بدین ببینیم که این گزارش که منتشر شد رسانه‌های ایرانی طبق معمول، اون 2 تا رسانه‌ای که دارن برای این نظر و این تفکر کار میکنن و در نهایت در حوزه ایرانش هم رضا پهلوی رو قراره پروموت بکنن، معرفی بکنن و به ما جوری نشون بدن انگار هیچ کس دیگری وجود نداره، انگار یعنی واقعا من فکر میکنم اگر ما هم که دسترسی داریم به جاهای دیگه، به رسانه‌های دیگه، فقط ایران اینترنشنال من و تو گوش میکردیم و میدیدیم، باور میکردیم که اصلا کسی دیگه وجود نداره، همه مردن. اما این تصویر رو ما خیلی در انعکاس گزارش‌ها و تحلیل‌های سیاسی داریم میبینیم و اینه که نگران کننده است. وقتی که این طرف جریاناتی که به مردم تکیه دارن فاقد رسانه‌های مستقل وسیع هستن، نتیجه این میشه که یک تصویر دروغین و فریبکارانه داره به مردم ارائه میشه در رابطه با ترکیب و جایگاه نیروهای سیاسی. ببینیم گزارش آقای مجتبی پورمحسن پس از این در واقع گزارشی که منتشر شد چیه؟ چون به گزارش مجتبی پورمحسن اشاره میکنم برای اینکه گزارش وی نشون میده که چطور اینها تبدیل به دستگاه پروپاگاندای هر آنچه که اسرائیل میخواد و هر آنچه که رضا پهلوی و تیمش امیرحسین اعتمادی و سعید قاسم نژاد و همه اینایی که در این هفته‌های گذشته مورد نفرت فعالین ایرانی بودن، ببینید چی راجبش میگه. و این گزارش ترجمه گزارشی است در واقع که در پروپابلیکا منتشر شده. اینم بگم که پروپابلیکا ظاهرا نشریه است که حتی نقد سری سیاست‌های دولت اسرائیل رو هم در دستور کار داره و این گزارش رو منتشر کرده. رازهای عملیات 70 کماندوی ایرانی اسرائیل در ساعت 3 بامداد تهران. مخالفان و زخم‌خوردگان دیروز جمهوری اسلامی در خدمت مأموریت‌های نظامی و جاسوسی. داستان سینته و 14 تیم تحت نظر او از جذب و آموزش در 5 کشور تا ورود به صحنه نبرد با دقت کردین مخالفین و زخم‌خوردگان جمهوری اسلامی آدم‌هایی هستن که جذب جاسوسی برای اسرائیل شدن و در 5 کشور آموزش دیدن. مأموریت شناسایی آدرس دقیق اتاق خواب 11 دانشمند هسته‌ای و حمله به سامانه‌های پدافندی تهران. چقدر مأموریت‌های زیادی دارن، حمله به پدافند تهران و همینطور پیدا کردن آدرس اتاق خواب 11 دانشمند هسته‌ای. حالا پیدا کردن اسمشون بماند، اونا رو مثل که بهشون دادن، فقط باید اتاق خوابشون رو پیدا می‌کردن. و خرابکاری در پرتابگرای موشکی. همکاری سرویس‌های اطلاعاتی 7 همسایه ایران با موساد برای 7 همسایه ایران با موساد برای انتقال تجهیزات به داخل کشور همکاری کردن. 7 همسایه ایران با موساد همکاری کردن. عین جمله است که مجتبی پورمحسن میگه. برمیگردم عقب برای اینکه بعداً چیز دیگه ای میگه در این گزارش. سرویس‌های اطلاعاتی 7 همسایه ایران با موساد برای ورود تجهیزات به خاک کشور. چگونه دقایقی قبل از حمله اسرائیل موساد با کمک جاسوسانش خامنه‌ای را خل سلاح کرد.
خب همونطور که در گزارش دیدیم مخالفین جمهوری اسلامی، اونایی که به خصوص زندان رفتن، زخم دیدن، آسیب دیدن، مهمترین نیروهایی هستن که میتونن جذب عوامل اسرائیلی و توسط موساد جذب بشن. گفت در 5 کشور آموزش دیدن، 7 کشور همسایه نیروهای امنیتیش کمک کردن به موساد، در همکاری با اونها شکل گرفته که تونستن تجهیزات رو وارد ایران بکنن. بقیه گزارش رو با هم ببینیم. این بار هم اسرائیل سراغ روشی رفت که قبلا جواب داده. دکترین میرداگان، رئیس سابق موساد، که گفته بود بهترین منبع برای استخدام مأمور موساد در ایران 40% از جمعیت اقلیت‌های قومی است که در ایران تحت حاکمیت جمهوری اسلامی تحت تبعیض قرار دارند و از حکومت فعلی ایران متنفرند. جدای از این، از نظر موساد آن دسته از مخالفان جمهوری اسلامی که زندان و شکنجه را تجربه کردند مستعد جذب هستند. دقت کردین؟ در واقع 40% گروه‌های اتنیکی بهترین نیروها هستن برای اینکه جذب موساد بشن، چون از جمهوری اسلامی متنفرن و البته کسایی که زخم خورده هستن. وقتی این رو میگه، وقتی مجتبی پورمحسن میگه که 40% نیروهای اتنیکی که متنفرن از جمهوری اسلامی آمادگی پیوستن به موساد رو دارن، در واقع داره به ما میگه که زدن کولورها تحت عنوان جاسوس و آوردن تجهیزات به داخل، زدن سوختبرها، چون اون 7 کشوری که گوشن از عراق رو میگرفت، ترکیه، آذربایجان، ترکمنستان، افغانستان، پاکستان، همه رو در بر میگرفت. یعنی موساد با کمک نیروهای امنیتی در خاک افغانستان، دولت افغانستان، طالبان همکاری کرده تا بتونه این کماندوهاشو تو ایران تغذیه بکنه. این روایتی است که اینها دارن میگن. در واقع امنیتی کردن هر اعتراضی توسط این دو گروه، معترضین، زندان رفته ها، کسانی که دارای پرونده سیاسی هستن و گروه های اتنیکی. این اون کراهت قضیه در اینجاست که به نظر میاد دارن یک عده گوشت دم توپ میشن تا این سیاست پیش برده بشه. یعنی به جمهوری اسلامی داره میگه هی این ترکیب کماندوهای ماست. براتون عجیب نیست یه دولتی این همه استفاده کرده از یه عده، بعد اومده داره جزئیات مشخصاتشون و هویتشون رو لو میده یا چیز دیگه ای پشت صحنه در جریانه؟ اجازه بدیم بقیه‌شو ببینیم. تا جوانی به نام سینته که قبلا دانشجو بود در اعتراضها دستگیر شد و نیروهای بسیج او را در بازداشت شکنجه کرد و این انگیزه کافی به او میداد. سینته که در شهر کوچکی در نزدیکی تهران زندگی میکرد، از خانواده‌ای متعلق به طبقه کارگر بود و تنها خواستش این بود که اگر لوره. دقت کردین این در واقع داره توضیح میده به ما که این آدم سینته دانشجو بوده، دستگیر میشه، بسیج شکنجهش میکنه و این خیلی خشمگین میشه، جذب موساد میشه. تنها شرطش هم نزدیک تهران هم زندگی میکرده، دانشجو بوده، ضمناً از طبقه کارگر بوده. فکر نکنین این لومپنای طرفدار پهلوی بوده، نه، یک آدم فرهیخته دانشجو بوده، دستگیر میشه، فعال سیاسی بوده، اما جذب موساد میشه. از همه مردم ایران طرفدار موساد و اسرائیلن. این اون چیزیست که مجتبی پورمحسن در ترجمه بدون دخل و تصرف و بدون اینکه هیچ گونه بررسی و تحقیقی حول صحت و سقم این گزارش کرده باشد، من با شما شرط میبندم حتی یک سرچ ساده برای صحت و سقم این گزارش نکردن و گزارش رو عیناً به خورده 85 میلیون ایرانی که ممکنه چشم بدوزن به صفحه تلویزیوناشون تا بفهمن چی داره میگذره دارن میدن. دروغی بزرگ. الان میبینیم که در خود این گزارش با وجود اینکه خیلی با جزئیات نوشته شده و ساخته شده، چگونه تناقض‌های بزرگی به چشم میخوره. اسرائیل از خانواده‌اش مراقبت کنه. او به همراه تنها شرطش هم این بوده که اگه اتفاق افتاد اسرائیل از خانواده‌اش مراقبت کنه.
خیالش هم راحت بود اسرائیل این کارو میکنه، میره خونه اینا رو پیدا میکنه در اطراف تهران، هم تا آدرس رو قبلا بهشون داده بودن، با خانوادهش تماس میگه. خیلی مهم، اسرائیل امکان نداره اینا رو فراموش کنه. انسانیت در اینجا خودش رو نشون میده و ایشون میاد و خانواده اینا رو براشون ویزا میگیره. کجا میبره توشون؟ بالاخره یه جایی میبره دیگه، از خانوادهش مراقبت میکنه. خیال سینتین هم راحت بود که رابط موسادیش به قولش وفا میکنه، برای همین این همه خطر کرد. یعنی نرفت توی تشکل دانشجویی، توی تشکل کارگری علیه جمهوری اسلامی مبارزه کنه. تنها راه و همکاری با موساد دونست. رفت آموزش دید، اومد برگشت، شک نکرد که بهترین راهه. ادامه رو گوش بدین. اینا البته میبینین این تصویرها ما رو یاد خیلی گزارش‌های بیسی میندازه. یادتونه مثلا میخوان یه بیچاره بنده خدایی رو توریستی رو گرفتن رفته اونور، یا فعالان محیط زیست رو چقدر گرفتنشون سر اینکه یه عکس داشتن از یه پلنگ میگرفتن یا از یک جایی داشتن فیلم برداری میکردن تا نشون بدن گیاهان اونجا وضعیتش چه. چقدر اینا رو گرفتن زندان بردن، اعدام کردن به جرم جاسوسی. این گزارش داره رو اونا سهه میذاره. یعنی گاهی اوقات شما شک میکنید که این گزارش رو جمهوری اسلامی ساخته داده تحویل پروپابلیکا تا امثال مجتبی پورمحسن هم تکرارش کنن، یا اسرائیل ساخته داده تا امثال مجتبی پورمحسن تکرارش کنن. چون در وهله اول برای جمهوری اسلامی سود داره و در وهله دوم خواهم گفت که چگونه اسرائیل و عده‌ای در درون حاکمیت دارن فریب بزرگی رو رقم میزنن. در واقع حفظ شبکه نفوذ با قدرت آدرس غلط دادن در رابطه با رابطین اسرائیل در خاک ایران. دوم از کماندوهای غیر ایرانی و غیر اسرائیلی. الان قبلش نگفتید این کماندو اینا ایرانیان، از اتنیکای گوناگون، معترضین، زخم خوردگان، یهو تبدیل شد به 14 گروه زیر نظر سینته که غیر ایرانی و غیر اسرائیلی. میخواین دوباره بشنویم؟ برگردیم اجازه بدین. از اینجا اگر لوره اسرائیل از خانوادهش مراقبت باشه او به همراه یک گروه دوم از کماندوهای غیر ایرانی و غیر اسرائیلی 14 تیم 4 تا 6 نفره تشکیل دادند. دقت کردین؟ با یک گروه دوم از نیروهای غیر اسرائیلی و غیر ایرانی 14 تیم 6 تا 7 نفره 4 تا 6 نفره تشکیل دادن. در واقع ما میگیم میانگین 5 نفره، 14 تا 5 نفره، 70 غیر ایرانی غیر اسرائیلی با اینا بودن. فکر کنین آدرس دارن به کی میدن؟ درست تشخیص دادین. مهاجرین افغانستانی در ایران. البته ما هنوز نمیدونیم اون سینته به چند زبون حرف میزنه و آموزش‌های لازم را دریافت کرد. بله. موساد برای هر کدام از این تیم‌ها اسم رمزی مخصوص داشت که ترکیبی از نوت‌های موسیقی. موساد برای اسم هر کدوم از این تیم‌ها، اسمش حتی کدهای مخصوصی داشت که ترکیب نوت‌های موسیقی بود. یعنی این 70 تا علالحساب نوت‌های موسیقی رو بشناسن که بتونن تفاوت این ترکیب و با اون یکی ترکیب بفهمن. واقعا کیو دارین شما راجع به چی حرف میزنین؟ از مجتبی پورمحسن سوالای سخت نکنین، مأمور است و معذور. منابع اطلاعاتی اسرائیلی گفتن موساد با دستگاه اینجا رو دقت کنین، راجع به همکاران در واقع موساد میگه. اما دلم میخواد در این تصویر فاصله اسرائیل با ایران و مساحت اسرائیل با ایران رو وقتی راجع به نمکزدایی از آب و آبرسانی به تمام کشور حرف میزنن ببینید. و اینجاست که ابهت کشوری مثل ایران چنانچه به دست هر نیرویی در منطقه بیفته براتون آشکار میشه. یعنی چه میشد اگر اسرائیل ایران رو زیر نظر خودش، دقت کنید، دوستی با یک کشور، دوستی با کشوران در منطقه، صلح با کشوران منطقه
وظیفه دولت آتی ایرانه، هر دولتی باشه. اما اگر قرار است دولت دست نشانده‌ای باشد که منافع کشور خاصی رو، چه آمریکا باشه، چه انگلیس، چه این آلمان، چه هلند، چه فرانسه، فرقی نمیکنه، چه روسیه، چه چین، اینا رو پیش ببره، باید یه علامت سوال گنده تو مغز ما شکل بگیره. این گزارش داره میگه که سازمان‌های اطلاعاتی همکار با موساد اینها بودن. دقت کنید. اطلاعاتی 7 کشور همسایه ایران از جمله ترکمنستان و عراق همکاری کرد تا تجهیزات نظامی و جاسوسی لازم را از مدت‌ها میگه که از مدت‌ها قبل ببینید قاچاقی به ایران ببرند و پنهان کنند. خب پس در واقع از 7 کشور، این 7 کشور رو بزنین یه بار دیگه تصویرشون رو ببینیم. میگه که 7 کشور در واقع پاکستان، افغانستان، ترکمنستان، آذربایجان، ارمنستان، ترکیه، عراق و البته بعداً عراق و ترکمنستان رو ویژه میکنه که از با در واقع دستگاه‌های اطلاعاتی اینها کمک کردن که این در واقع تجهیزات از مدت‌ها قبل برسه به ایران و پنهان بشه. 7 کشور در واقع همه همسایه ها رو میگن که ما نفهمیم کجا بوده. به ویژه عراق و ترکمنستان هنوز به ما چیزی نمیگه. اما وقتی میگه عراق، علل حساب وقتی از نیروهای اتنیکی هم حرف میزنه به عنوان همراهان موساد، در واقع داره اونجا یه عده رو آدرسشونو میده و میدونیم راجع به چی حرف میزنیم. اما این دقت در لو دادن جاسوساشون برای چیه؟ یا اینکه نه اونا جاسوسا رو لو نمیدن، بلکه اگه بقیه رو گوش بکنیم، موساد همزمان در عملیات جاسوسی دیگر با یک پیام جعلی فرماندهان ارشد نظامی جمهوری اسلامی را به جلسه خیالی در پناهگاه مخفی کشاند. ببینید اون گروه کماندویی حتی یک پیام جعلی به فرماندهان نظامی و سران رژیم میده، یعنی تلفن‌های اینا رو داشته، میدونسته در این شرایط جنگی با کدوم تلفن کار میکنن، با کدوم شماره و چگونه میشه اینا رو کشون سر قرار. اینا رو نمیگن که احتمالاً یکی از فرماندهان یا مسئولان نظام بوده ها، میگن پیام جعلی بوده. شما در اینجا میفهمید که هدف از این گزارش و گوشت دم توپ کردن عده بسیاری از فعالین و مخالفین جمهوری اسلامی، چه در بین گروه‌های اتنیکی، چه در بین زندانیان سیاسی، چه در بین معترضینی که سابقه دستگیری دارن، حفظ اصلی ترین نیروهای اسرائیلی درون حاکمیت هست، یعنی شبکه نفوذ. بحث شبکه نفوذ مدتی است در بین رسانه‌های ایرانی هم جمع و جور شده، دیگه راجبش حرف نزنیم. جمهوری اسلامی میزد، اونم نذاریم بزنه. خود جمهوری اسلامی هم دید به جایی نمیرسه، داره دعوا توش بالا میگیره، بهتره جاسوسی اینا رو بندازه گردن این تحصیل کرده و دانشگاهی، این زندانی سیاسی سابق، این فرد کرد و اون فرد افغان، به جای اینکه دعوا و شک در اون حاکمیت خودش رو بی‌اعتمادی رو گسترده بکنه، بیش از آن چه که هست، و وقت بذاره بگرده پیداشون کنه. به نظر میاد اسرائیل این سیاست رو تشخیص داده که اون اولیگارشی درون حاکمیت که بارها ازش حرف زدیم که گروه اندکی از حاکمیت جمهوری اسلامی هستند که حاضر نیستند و عمده قدرت اقتصادی دستشونه، حاضر نیستند که بذارن با جمهوری اسلامی برن ته چاه و زباله‌دان تاریخ. اینا میخوان به هر قیمتی ثروت و موقعیت اقتصادیشون رو حفظ کنن. برای همین همکاری با اسرائیل یا همکاری با آن جریانی که به اونها نزدیک است و میتونه باعث حفظ قدرتشون بشه، یعنی
سامانه رضا پهلوی در دستور کارشونه. یعنی این رضا پهلوی نیست که برای قدرت گرفتن میره با بخشی از حاکمیت همکاری کنه با نیروهای نظامی و سپاه، بلکه بخشی از نیروهای نظامی و سپاه که دارای قدرت اقتصادی هنگفتی در ایران هستند برای حفظ قدرت خودشون نیازمند آوردن پهلوی و دادن تصویر این که انقلاب شد تو ایران دیگه بشینید برید خونه هاتون همه چی عوض شد هستن. این اون تصویر آینده ایرانه و به نظر میاد این گزارش از سوی هر که تهیه شده که ما نمیدونیم، از سوی هر که تهیه شده در خدمت حفظ این شبکه نفوذ هست. بقیه رو گوش بدیم. شهید حاجی زاده در پست فرماندهیش بود، در اتاق فرماندهیش بود. وقتی همه به مخفیگاه رسیدن، جنگنده‌های اسرائیل بر فراز تهران شلیک کرد. اما کماندوهای استخدامی موساد یک عملیات جاسوسی مهم را هم پیش از حمله انجام داد. کماندوهای استخدامی موساد الان نگفت که هیچ درخواستی نداشته سینته جز این که اگه اتفاقی براش افتاد با از خانوادش نگهداری کنن. واقعا اینا در قبال چی؟ مزدشون چقدر بوده؟ چرا موساد داره همه اینا رو میگه قرار نیست دوباره بیاد حمله کنه؟ چرا اینا رو داره لو میده؟ مگه اینا هنوز تو اون خاک نیستن؟ یا 70 تاشون آورده بیرون؟ خب با یکیشون مصاحبه کنین توضیح بده برای ما چجوری عملیات کردن. میبینید؟ آنها آدرس دقیق خانه و حتی محل دقیق اتاق خواب 11 چهره برجسته هسته نظامی جمهوری اسلامی را جمع‌آوری کردند و در اختیار اسرائیل قرار دادند. با این حال همان لحظات اول جنگ کماندوهای مسلح به موشک کوتاه‌برد و پهپاد و ریز پرنده یک عملیات مهم دیگر هم انجام داد. آنها یکی از پرتابگرهای موشک بالستیک سپاه پاسداران را منهدم کرد. دقت کردین؟ یکی از پرتابگرهای بالستیک و کلسون اصلا همینجور اینا مشغولن. من هم این سینته که مسئول همه این 70 تا بوده سازماندهیشون هم جالبه. اسم این گروه ها ترکیب موسیقی نمیدونم نوت‌های مختلف موسیقی بوده ولی یه نفر با همشون ارتباط داره و اطلاعات داره ازشون. جالب نیست؟ اگه موساد اینجوری سازماندهی میکنه به نظرم هیچ درکی از حفظ امنیت اعضای یه همچین تیمی نداره. 70 تا رو که نمیدی دست یه نفر تو کشوری مثل ایران که یارو رو ازش اطلاعات بگیره همه 70 تا لو برن. کلی برای اینا کار درست کنه. این گزارش به ما میگه که همه این کارا توسط این گروه کماندویی شد. فکر نکنید از بین خود دانشمندان هسته ایشون کسی بود. فکر نکنید در بین فرماندهان سپاه کسی بود. فکر نکنید در دولت کسی هست. فکر نکنید در بین نماینده هاشون کسانی هستن. فکر نکنید در بالاترین در حد بیت رهبریشون کسانی هستن. نه، یه بچه جوان دانشجو بودن، یه 70-80 تایی تازه غیر اسرائیلی و غیر ایرانی هم بودن. بعدم دیگه حالا دیگه کارشون کردن تموم شد تا جنگ بعدی. این دریافتی است که قراره ما بکنیم. بر اساس این نقشه کماندوها غافلگیرانه وارد ساختمان فوردو می‌شدند و پس از ورود سانتریفیوژها را منفجر می‌کردند و اورانیوم غنی‌سازی شده را برمی‌داشتند و فرار می‌کردند. دقت کردین؟ در واقع اینا علاوه بر زدن پرتابگرا، زدن پدافندا، آدرسگیر آوردن، مواظب باشن که تو کدوم اتاق میخوابه، احیانا اگه رفت خونه پدر زنش آدرس بعدی رو بدن، پیام جعلی بفرستن 20 نفر از سران رژیم رو بکشونن به یه جلسه، زدن بسیاری از انبارهای موشکی. علاوه بر همه اینا قرار بوده برن تو فردو چیزی وارد شن. بابا یارو 12-15 کیلومتریه جاده منتهی به فردو، داشته دوچرخه سواری میکرده، گرفتنش گفتن جاسوسی. اینا قرار بوده که غیر ایرانی غیر اسرائیلی بودن، اصلا شک برانگیز نیستن. اینا قرار بوده برن در فردو سانتریفوژها رو نابود کنن. یاد چی میفتین؟ بتمن، مرد 6 میلیون نمیدونم، ولی حالا بذارین. و هنوزم مملکت اونقدر در واقع سیستم اونقدر سست نشده که همه اینجاها بی در و پیکر باشه. اینا میرن اون تو سانتریفوژا رو نابود میکنن و اورانیوم غنی سازی شده رو چند کیلوه؟ کجاست؟ میزنن زیر بغلشون، میدن میان در میرن، هیچ کی هم کاریشون نداره.
این طرحی بوده که برای اینا ریختن. ببینیم آیا این طرح اجرایی میشه؟ مطمئنم انقدر با دقت این گزارش رو گوش نکردین و این خیلی خوبه که ما با هم میتونیم این کار رو بکنیم. بقیه‌اش رو گوش بدیم. این نقشه کماندوها غافلگیرانه وارد ساختمان فوردو میشدند و پس از ورود سانتریفیوژها را منفجر میکردند و اورانیوم غنیسازی شده را برمی‌داشتند و فرار میکردند. آقای کنگرلو به ما میگه صحبت از 480 کیلو اورانیومه غنی شده است، غنی سازی شده است. خب من نمیدونم چند کیلوه، یه سرچ خودتون بزنین ببینید چند کیلو. شاید هم 4 کیلو و 800 گرم باشه، شاید هم 48 کیلو باشه، شاید هم حرف ایشون درست باشه که در برنامه چشم‌انداز میگه 480 کیلوگرم اورانیوم غنی سازی شده. هنوز تکلیفش معلوم نیست، برای همینه که اسرائیل میخواد دوباره حمله کنه. این حرف ایشونه. صحت و سقمش مسئولیتش با او. و اما در ادامه در ایران انجام داد، اما آمریکا وارد جنگ شد و با جت‌های B-2 به فوردو حمله کرد. احتمالاً اشاره ترامپ به حضور کماندوها مربوط به همین عملیات برنامه‌ریزی شده بود. هنوز مشخص نیست که چنین عملیاتی انجام شد. در واقع ما نمیدونیم که عملیات این عده برای رفتن به فوردو انجام شد یا نه. بالاخره سانتریفوژها رو داغون کردن و برداشتن اورانیوم زدن زیر بغلشون آوردن بیرون یا نه. مشتبه پور محسن میگه نمیدونه، هنوز معلوم نیست. کنگرلو میگه نکردن، آقای کنگرلو میگه نکردن هنوز. البته نتانیاهو هم میگه تکلیفش معلوم نیست. ادامه این داستان رو ببینیم که تو این گزارش چی میخوان نتیجه بگیرن. ابعاد تازه‌ای از جنگ 12 روزه وقتی 70 کماندو زمینه شکست خامنه‌ای را فراهم کرد. کماندوهای ایرانی در خدمت اسرائیل. دقت کردین؟ یهو تبدیل شدن به کماندوهای ایرانی. کماندوهای ایرانی خدمت اسرائیل، در خدمت اسرائیل. مجتبی پورمحسن مجتبی پورمحسن لندن. این گزارش اما به ما چی میگه دوستان عزیز؟ این گزارش میگه که خیلی عجیبه که یک دولتی هنوز فاصله ای از این جنگ نگذشته چنین اسراری شلو میره. اونم دولتی مثل اسرائیل که هممون میدونیم یکی از قوی ترین دستگاه اطلاعات و امنیتی رو داره در جهان، نه در منطقه. یهو 2 تا خبرنگار به همه این اطلاعات میرسن، تازه با 10 تا مقام امنیتیش هم صحبت میکنن، بعد ریزکاری‌ها هم در میارن و اینو فاش هم میکنن بدون هیچ عواقبی. و رسانه‌های فارسی طرفدار سیاست این دولت که در خدمت آلترناتیو مورد نظر اونها یعنی سامانه پهلوی هستن، این رو بازنشر میکنن. با چه احساساتی؟ ایرانی‌ها میپیوندن، هر زخم خورده میره طرف موساد، هر کی زخم خورده، هر کی یه بار دستگیر شده شکنجه شده چون خشمگینه میره با موساد کار میکنه. شماها باز هم میگم سالها جریانات سیاسی کرد رو و مجاهدین رو به دلیل اینکه در خاک عراق پایگاه داشتن به عنوان جریانات ضد میانی ضد ملی بهشون فحاشی کردیم. خجالت نمیکشین؟ خجالت نمیکشین که این شما هستین که با دروغ و پروپاگاندا بدون اینکه از سازمان خودتون حرف بزنین؟ شما دارین راجع به مردم ایران حرف میزنین، شما دارین مردم ایران رو متهم میکنین که وقتی زخم میخورن و آسیب میبینن از جمهوری اسلامی، به جای مبارزه باهاش، به جای سازماندهی برای مبارزه با اون، به جای رفتن سراغ همسرنوشتانشون میرن سراغ موساد. اما تمام این حرفا رو میزنید و میدونید دروغه. میدونید کسانی که امروز برای ایران دارن مبارزه میکنن، در ایران مبارزه میکنن، علاوه بر زندگی خودشون و فرزندانشون و آیندهشون، جلوگیری از نابودی این مملکت دارن اقدام میکنن. و یقین دارم کسانی که در این حسشون صادق باشن با هیچ دولت خارجی
همکاری نخواهند کرد. همکاری با یه دولت خارجی شرط و شروطی داره. شما باید قدرتی داشته باشید، سازمان و دم و دستگاهی داشته باشید که بیایید بگید اینو میدی، ما اینو میخواییم ازت. مردم ایران نه چنین گفتگویی رو داشتن، نه با اسرائیل، نه با عراق، نه با هیچ دولت دیگه، نه با روسیه. پس پنهان کردن شبکه نفوذ به نظر من یکی از اهداف جدی این گزارش داره به ما میگه که یه کماندوهایی بودن از یه دانشجو غیره ساخته شده بودن، درست شده بودن، کارشون هم اینجوری انجام دادن و پیش بردن. انگار نه انگار که ما میدونیم که از سال 2012-2013 که ترورهای متخصصین هسته‌ای جمهوری اسلامی آغاز شد، این کار علیرغم اینکه اسرائیل هیچگاه تاییدش نکرد، اما تنها میتونست توسط نیرویی چون دستگاه امنیتی اسرائیل صورت بگیره. آیا زدن فرماندهان سپاه، زدن رد بالایی های دستگاه اطلاعاتی امنیتی مردم رو درد میاره؟ قطعا نه. قطعا همه خوشحال شدن از مرگ این جنایتکاران، هرچند که بارها گفتم، هرچند که هیچگاه نتونستن اینا رو در مقابل میز عدالت در یک دادگاه عادلانه ببینن. اما با این وجود دوستان عزیز، بخشی از این حاکمیت، شبکه نفوذ، اولیگارشی که قرار در حاکمیت آیندهم سهیم باشه، از چنین گزارشی نفع میبره. اول اینکه مخالفین رو، کسانی که برونده سیاسی دارن، کسانی که شکنجه شدن، آسیب دیدن و به راحتی میتونه انگ همکاری با اسرائیل بهش بزنه. 21,000 نفر دستگیر شدن، 21,000 نفر پس از جنگ 12 روزه دستگیر شدن و اینا همه در خطر اتهام جاسوسی سنگین هستند که میتونه حبسای طولانی مدت یا اعدام رو براشون در بر داشته باشه. البته کسایی مثل بهمن امینی طرفدار رضا پهلوی میگه خب این اتهام همیشه بوده، اینا همیشه میزدن و بقیه‌شون هم همینو میگن اتهام همیشه بود. اصلا مهم نیست اگه ما سند براش بدیم، چه فرقی داره؟ اینا همیشه ما رو هم میگرفتن میگفتن جاسوس اسرائیل و آمریکا. بله، ولی این گزارش برای ذهن یک انسانی که به اعدام حساسه و مخالف اعدامه تردید ایجاد میکنه. تردید این که آیا واقعا اینا این کارا رو کردن؟ و همه ما میدونیم که اون اولیگارشای درون حاکمیت چطور میتونن پشت این نظر پنهان شن، پشت این گزارش پنهان شن. این گزارش هیچ چیز نیست جز فریب اذهان ما. قرار است این گزارش در خدمت حفظ اون عده در بیاد که بگن ببین خودشون اینو دادن بیرون، ما چی کاریم؟ از تو بیت رهبری تا فرماندهان سپاه و غیره، همه اونهایی که توی این اولیگارشی دارن نقش توی این دستبندی و این باند درون حاکمیت، اون شبکه نفوذ به اصطلاح که میخواد قدرتشو در آینده حفظ کنه، بقیه‌شون که همه با همشون در کشتن مردمم، در جنایت علیه مردمم شریکن و هم نظر و هم راه. اما یک عدهشون تشخیص دادن حاکمیت جمهوری اسلامی آینده نداره و قدرت اقتصادی و مالی و آنچه ما قدرتی که به دست آوردیم با رفتن جمهوری اسلامی برباد خواهد رفت. برای همینه که دارن برای آیندهشون سقف ایجاد میکنن و این سقف از طریق ارتباط با اسرائیل، ارتباط با رضا پهلوی و کیورکو زدنش. ممنون از اینکه تا این لحظه با من بودین. امیدوارم که این برنامه تونسته باشه تا حدودی گوشه هایی از اتفاقات این چند روز رو بیان کرده باشه. اگه دوست داشتین برنامه رو برای دوستان آشنایتون بفرستین. فراموش نکنین ما فاقد یک رسانه مستقل وسیع هستیم و این صداها باید تکثیر بشه و جلوی اون موجی که داره یک تک صدایی کریه رو به ما تحمیل میکنه رو بگیره. ممنون ازتون برای اینکه همراه من هستین، برای اینکه دیگران رو از محتوای این برنامه
آگاه میکنین و انتقادات و نظراتتون رو برام میفرستین. مهمتر از همه میخوام بار دیگه ازتون بخوام که ولتاژ رو دوست داشته باشین.